دوستان عزیز، امیدوارم خوب باشید. لیلا ایوبی هستم. توی این ویدیو آموزشی میخوام آموزش پاستل روغنی با موضوع منظره رو بهتون بدم. اگه علاقه‌مند به آموزش‌های نقاشی هستید، کانال ما رو سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله رو بزنید و برامون کامنت بذارید. برای کشیدن این منظره به لوازمی مثل پاستل روغنی که باید نرم باشه نیاز داریم و مقوای کانسون یا مقواهایی که بافتدار هستن، همینطور مفعول و مداد رنگی. اگه وسایلتون آماده کردید، بریم که با هم نقاشیمون رو شروع بکنیم. برای شروع کارمون یه طراحی ساده انجام میدیم. روی مقوای کانسونمون اول خط افق رو میکشیم، خطی که آسمون رو از دریا جدا میکنه. بعد موضوع درختمون که اصلی ترین بخش آموزشمون هستش رو طراحی میکنیم. جزئیات رو هم روی کارمون میذاریم. سایه های طرحمون رو هم کاملا مشخص میکنیم تا موقع رنگ‌گذاری کارمون خیلی راحت تر باشه. خب الان به جزئیات طراحیمون میپردازیم. سعی میکنیم خیلی دقیق تر اجراش کنیم و میریم برای رنگ‌آمیزی. خب طراحیمون رو دقیق تر کردیم، جزئیات رو کاملا گذاشتیم روی کار و خب الان چسب کاغذی رو باید بزنیم. کارمون رو باید کاملا روی تخته شاسی یا میز فیکس بکنیم و بعد رنگ‌های مورد نظرمون رو انتخاب میکنیم و رنگ‌گذاری رو شروع میکنیم. برای اینکه خط افقمون کاملا صاف و یک دست بشه، میتونیم از تکنیک چسب کاغذی استفاده کنیم و روی خط افقمون چسب کاغذی بزنیم. الان رنگ‌های آسمونم رو جدا میکنم. از رنگ روشن و سفید استفاده میکنم هر جا که نور در کارم هستش و روشنیه از رنگ سفید استفاده میکنم و بعد رنگ‌های آبی رو کنارش قرار میدم. سعی میکنم که بافت مقوا رو کاملا حفظ بکنم. برای نشون دادن قسمت‌های دور از رنگ‌های سرد بنفش و آبی استفاده می‌کنم. سعی می‌کنم هر رنگی رو سر جای خودش قرار بدم. موجه دریا رو با مداد رنگی سفید جاشو مشخص کردم. بعد با پاستل روغنی سفید روش می‌کشم که جای هر موضوع مشخص باشه و بعد هم رنگ‌های دریا رو میذارم، تونالیته رنگ‌های آبی، سبز و بنفش. همه بافتای مقوا رو پر نمی کنم. اجازه میدم تا رنگای دیگه هم کنارش قرار بگیره، چون تو مراحل بعدی باید رنگ ها رو کنار هم دیگه محو کنیم تا بتونیم به نقاشیمون عمق بیشتری رو بدیم.
خب الان چسبو میکنم و تنه درختم رو کامل میکنم. تونالیته های مختلف رنگ سبزم رو هم میذارم. خب زیرسازی نقاشیم تموم شده. الان لایه دوم رو میزنم و شروع به محو کردن میکنم. خب تیرگی ها رو باز هم بیشتر میکنیم. برای عمق دادن به نقاشی ها با استفاده از رنگ های تیره یا روشن به کارمون عمق و بعد میدیم. از پاستل سفید هم برای روشن کردن رنگ هامون میتونیم استفاده کنیم. تو این مرحله جزئیات بیشتری رو روی نقاشی میذارم. بعد با اضافه کردن سایه های نرمتر و جزئیات ریزتر نقاشیم رو کامل میکنم. برای برجسته کردن بیشتر نقاشیم سعی میکنم از رنگ سفید یا رنگ‌های خیلی روشن استفاده کنم تا بتونم هایلایت ها و نورهای بیشتری رو در کارم ایجاد کنم. بعد از اینکه همه رنگ ها رو کامل گذاشتم بعضی از قسمت ها رو با محو کن محو میکنم. برای قسمت های ظریفتر و ریزتر میتونیم از گوش پاک کن استفاده کنیم. برای قسمت های وسیعتر هم میتونیم از دستمال کاغذی یا انگشتمون استفاده کنیم. خب تیرگی ها رو باز هم بیشتر میکنیم. برای عمق دادن به نقاشی ها با استفاده از رنگ های تیره یا روشن به کارمون عمق و بعد میدیم. از پاستل سفید هم برای روشن کردن رنگ هامون میتونیم استفاده کنیم.
تو این مرحله جزئیات بیشتری رو روی نقاشی میذارم. بعد با اضافه کردن سایه های نرمتر و جزئیات ریزتر نقاشیم رو کامل میکنم. برای برجسته کردن بیشتر نقاشیم سعی میکنم از رنگ سفید یا رنگ‌های خیلی روشن استفاده کنم تا بتونم هایلایت ها و نورهای بیشتری رو در کارم ایجاد کنم. بعد از اینکه همه رنگ ها رو کامل گذاشتم، بعضی از قسمت ها رو با محو کن محو میکنم. برای قسمت های ظریفتر و ریزتر میتونیم از گوشت کن استفاده کنیم. برای قسمت های وسیعتر هم میتونیم از دستمال کاغذی یا انگشتمون استفاده کنیم. خب الان با استفاده از محو کن سعی میکنم قسمت هایی که ظریفتر هستش رو محو کنم. ابزارها و وسایل محو کردن زیاده، میتونید از محو کن، گوشت کن، دستمال کاغذی استفاده کنید. دقت کنید موقع محو کردن سر محو کنتون رنگی میشه و لازمه که با سنباده اون رو تمیز کنید و بعد وارد بخش‌های دیگه رنگتون بشین، چون اگر با همون رنگ ادامه بدین ممکنه رنگ هاتون کثیف بشه و شفافیتش رو از دست بده. با یه طرف محو کن رنگ‌های روشن رو محو می‌کنیم و با طرف دیگه رنگ‌های تیره رو محو می‌کنیم. در پایان کار سعی می‌کنیم نورهای بیشتری رو بذاریم و شدت نورها رو بیشتر کنیم.